مجازی پر شده از پست‌های انگیزشی و موفقیت، جوری که دیگه واقعا خسته کننده و بی‌تاثیر شده. چون شفاف نمیان بگن چی کار کنی. میگم مثلا فلان پکیج رو بخر تا به رویاهات برسید. بعد میبینی طرف خودش به رویاهاش رسید. این اپیزود و اپیزود بعدی خیلی ساده اما اصولی نقشه گنج قارون رو با هم طراحی می‌کنیم. پس سر نخو بگیر و با من همراه شو، چون داریم میرسیم به گنج قارون. تو شاکلید اول که کلا سنگامون رو با هم دیگه وا کردیم دیگه. یعنی بهت فهموندم که تو آدم فوق‌العاده لایقی هستی. لایق احترام، لایق عشق، لایق اعتبار، لایق بهترین های دنیا. و الان این قسمت قرار مشخص کنیم که تو الان دقیقاً کجایی تو زندگیت، تو چه وضعیتی، تو چه حس و حالی، تو چه ویژگی‌هایی هستی، چه اصول و ارزش‌هایی در زندگیت داری و کلاً زندگی چنده و آیا چرخ زندگیت میچرخه. و تو شاکلید سومم قراره که به این بپردازیم که حالا میخوای به کجا بری. تازه اونجا مشخص میشه و بعد انشالله دیگه بعد اونم دیگه ادامه میدیم که حالا چطور بریم. پس با ما همراه باش. خب مواردی که تو این مرحله بهش میپردازیم ایناست که خیلی هم حوصله سربره اتفاقا، ولی خب دیگه میتونم این قول بهت بدم که زندگی تو عوض کنه دیگه. یک، سوالای پرسیده میشه که بفهمی الان کجایی دقیقاً. یعنی قطعاً کمتر شنیدی دیگه، چون عمدتاً میگن مثلا هدف گذاری کن برو به هدفت برس. اما خب تا زمانی که ندونی کجایی، چطور میخوای هدف واقع بینانه‌ای ترسیم کنی؟ واسه همین ازت میخوام که یه کاغذ قلم برداری و یه بار برای همیشه ارزش قائل شو برای خودت و این کارو انجام بده. با خودت هم رو راست باش دیگه. فقط من و تو اینجاییم. منم که متاسفانه نمیبینم چی مینویسی، واسه همین راحت باش. خب سوال اول، 3 آدم فوق‌العاده در زندگی تو کیا هستن؟ خب اینجوری بنویس. 1، 3 آدم فوق‌العاده در زندگی من، جلوش اسمشون. 3 ویژگی فوق‌العاده بدن من، مثلا صدای خوب، مثل قد بلند، مثل نمیدونم چش رنگی، هرچی. 3 ویژگی فوق‌العاده بدن من. 3 خصوصیت فوق‌العاده خانه و محل زندگی من، مثلا امکانات رفاهی یا نزدیک بودن ایستگاه اتوبوس یا هر چیزی دیگه، هر چی میتونه باشه. سوال 4، 3 خصوصیت فوق‌العاده محل کار من. یعنی همون مثلا میشه همکارای خوب، رئیس خوب یا مثلا حقوق خوب هم میتونه باشه. فقط مشخص کن، ببین فقط به خودت رو راست باش. مهم نیست که همشون پوزیتیو باشه، همشون هیجان انگیز باشه، بگی وای خدای من چجوری شد. فقط مشخص کن که حتی اگه بده، حتی اگه آزارت میده، مشخص کن. چون وقتی که تو مشکل رو بفهمی، وقتی که باگ قضیه رو بفهمی، باگ سیستم رو بفهمی، خب میتونی برطرفش کنی دیگه. کاملا ساده است. گرفتی؟ پس از همین مرحله که دقیقا مشخص میکنی که الان کجایی و در چه شرایطی هستی، چه چیزای آزارت میدن، چه چیزای خوبن برات و چه چیزای بد، از این به بعد یعنی مرحله بعدی چشم انداز داشتن رو بهت یاد میدم، هدف نویسی رو بهت یاد میدم. اونجا میفهمی که ببین الان اینجام یعنی دقیقاً با این شرایطم، با این اصولم، با این امکاناتم و میخوام مثلا به اون چیزی که تو ذهنت داری میخوای برسی، با اون چشم اندازی که بهت یاد میدم، با اون هدف نویسی که بهت یاد میدم، میتونی این کارو انجام بدی. پس یعنی اگه حتی اذیتت میکنه، بازم به خودت رو راست باش و بنویسش تا شفاف بشه که مشکل از کجاست. قشنگ به خودت یعنی بیای رو در روی ذهن آگاهت تا اونو ببینه. اوکی. خب سوال 5، 3 مهارت یا استعداد خاصی که دارم، مثلا مهارت سخنوری، مثلا خوشبیانی، مثلا اینکه خوب داستان میگی. خب 3 مهارت خاصی که داری دیگه. نمیدونم حالا مثلا یه استعداد خاص، حتی میشه مثلا مهارتایی باشه که مثل زبان انگلیسی بلدی یا مثلا کامپیوتر بلدی، هر چی دیگه. 3 محبت عالی که در قالب دانش تجربه من داده شده، مثلا عزت نفس. یه چند سال پیش مثلا اعتماد به نفس نداشتی، عزت نفس نداشتی،
حالا به این رسیدی، اونو بنویسش. سوال 7. 3 مورد در زندگی که در آن شانس را تجربه کردم. خیلی ما شاید بگیم کی؟ من و شانس داشتن که عزیزم فقط بردن لاتاری نیست که. تو همین که همین امروز زنده ای یعنی شانس آوردی. از کجا معلوم؟ از کی طلب داری اصلا؟ هر ثانیه میدونید چند نفر دارن جونشون رو از دست میدن، میمیرن تو سانحه های مختلف، حتی مرگ طبیعی. همین که دو زنده ای یه شانسه، پس بنویسش. حتی اگه هیچ شانس دیگه ای نداری، بنویس که زنده ام، همینو بنویس که زنده ای. خب اینا رو قشنگ با خودت پس این 7 سوال و این 7 ویژگی که باید پاسخ میدادی و قشنگ بنویس. اگه نتونستی هم ما روی صفحه قرار دادیم دیگه، میتونی اگه متوجه نشدی میتونی اسکرین شات بگیری بعدم بنویسی اگه شرایطش نیست. خب ولی بهتون واقعا پیشنهاد میکنم که این چند دقیقه‌ای که دارید گنج قارون رو میبینید، این اپیزود دوم میبینید، شاهگیری دوم، یه جایی باشید که تمرکز کامل داشته باشید. یعنی مثلا یه جایی باشید که بتونید راحت گوش بدید و بنویسید، چون یه چند دقیقه‌ایه که میتونه کمکت کنه دیگه و حالا یه اتفاقات خوبی رو برات رقم بزنه. برسیم به بخش دوم و ارزشات رو بررسی کنیم. خب البته من که فقط کمک میکنم، یعنی سوالات مشخص و تخصصی ازت میپرسم و تو خودت داری در خلوت خودت جواب میدی دیگه. اصلا مثلا ما هیچ دخالتی نداریم، زیرسی نو دخالت. اوکی. ارزش‌ها. سوال اول، افرادی که بیشتر از همه برات مهمن رو بنویس چه کسانی هستند و ارزش‌های اونا چیه. اوکی. دوباره، افرادی که در زندگی بیشتر از همه برام محترم هستند چه کسانی هستند و ارزش‌های اونا چیست. مثلا میگم پدر و مادرتون، خب ارزش اونا مثلا خداست، مثلا ایمان به خدا. مثال دارم میگم دیگه. خب یعنی تا قشنگ ذهن چیز بشه که تو چه دسته آبا قرار میگیره. یعنی فقط مثال میزنم که متوجه بشی. بعدی، بهترین دوستم کیست؟ خب بهترین دوستم کیست؟ حتی میتونی مثلا خودت باشی، هر چقدر که جوابش مثلا تلخ باشه، هر چقدر تلخ باشه، شیرین باشه، بد باشه، خوب باشه، چه رضایت بخش باشه، چه نباشه، بنویس دیگه. تو این مرحله مهم اینه که بدونیم الان کجاییم. اصلا مهم نیست که مثلا خوب باشه یا بد باشه یا تلخ باشه یا شیرین باشه یا نمیدونم ترش باشه. مثلا این مهم اینه که الان بدونی کجایی. مثلا اینه که ببین تو بری تو گوگل مپ، خب گوگل مپ تو باز کن، مقصد تو بزن تهران، بعد میبینی مثلا تهران هیچ راهی نشون نمیده، فقط مقصد رو نشون میده، هیچ راهی نشون نمیده. بعد مثلا بزن اصفهان، بازم نشون نمیده. بزن مثلا آمریکا، بزن مکزیک، بزن برزیل، میبینی چی میگه اصلا. خب عزیزم شما جی پی اس تو روشن کن، لوکیشن تو روشن بکن تا من بدونم الان کجایی که من طبق همون براتون مسیر نشون بدم. پس به همون اندازه، خب به همون اندازه که مقصد مهمه که مشخص باشه. شاید خیلی جا نشدیده باشی اینا که همه میگن مثلا هدف بذارید، با هدف باشید، ولی شاید خیلی نشدیده باشی که بگن اینو بررسی کنید که الان کجایید تو زندگیتون و با خودتون چندید. پس تو گنج قارون یه تفاوتی مثلا اینجا دارید که به همون اندازه که مقصد مهمه که چی باشه و کجا داری میری، مبدأ مهمه که از کجا داری میری. گرفتی؟ تا راحت بتونی اون مسیر رو مشخص کنی. یه نفر هست مثلا یه نفر هست که از 100 تومن میخواد به 1 میلیارد برسه و یه نفر هم هست که از 0 میخواد به 1 میلیارد برسه. خب اینا راهش فرق داره دیگه عزیز من، راهش فرق داره. تو مثلا برای به 1 تومن رسیدن شاید کار ساده‌ای بکنی، بعد مثلا به اون 1 تومن برسی. بعد مثلا برای به 10 تومن رسیدن باید یه کار تخصصی تر بکنی. بعد مثلا برای 100 تومن رسیدن یه کار تخصصی تر بکنی. بعد مثلا از 100 تومن به 1 میلیارد یه کار تخصصی تر که اصلا شاید کلا فیلدش با اینا فرق کنه. گرفتی؟ پس مهمه که الان کجایی، اینو قشنگ برای خودت شفاف کن.
ببین ما یه کار کاربردی میخوایم چیز کنیم دیگه، یه کاری که نتیجه بده، نه اینکه فقط مثل بقیه set a goal and go achieve that، تموم برو دنبالش که به دستش بیاری. نه، ما میخوایم یه کاری بکنیم که کاربردی باشه و تخصصی باشه و نتیجه هم بده دیگه. وقت تلف کنی که فایده نداره. خب پس سوال 2 شد بهترین دوستم کیست و 3 خصوصیت اون. سوال 3 اگه میتونستم فوری به یه ویژگی خاص دست پیدا کنم اون چی بود؟ این ویژگی خاص یه ویژگی منطقیه، اینجوری نیست که مثلا یهو پرواز کنی، نه، ویژگی منطقی گفتیم، ویژگی ماورایی نه. یه ویژگی خاص مثلا اینکه ثروتمند بشی، یه ویژگی خاص دیگه، ثروتمند بشی، یه پرش داشته باشی. خب یه ویژگی خاص که الان نداری ولی فوری میتونی به دستش بیاری، یعنی امکان پذیره. اینو قشنگ بنویس برای خودت. ببین اینا سوالایین که اعماق وجودشون رو بهش رسوخ میکنم و جوابو میکشم بالا تا ذهن آگاه دیگه مثلا اون وقت میبینه که او پس قضیه اینه، تو رو به فکر وامی داره که یه خورده بیشتر با ناخودآگاهت باشی. خب 3 چیزی که از اونا متنفرم، 3 چیزی که از اونا متنفرم، هرچی هم میتونه باشه، مثلا دمپایی خیس دستشویی، مثلا تاریکی، مثلا هرچی دیگه. 3 چیزی که از اونا متنفری. سوال 5 3 نوع آدمی که از اونا متنفری بنویس. حالا یه آدم دروغگو، نه اینکه مثلا بگی فلانی با اسم، نه اسمی نه، هر خصومتی داری برای خودت باشه، خصومت نه خصومت، ولی چه ویژگی آدما داشته باشن برای تو کنکله، برای تو رد فلگ. گرفتی چی شد؟ حالا آدم دروغگو، مثلا آدم درو، مثلا برای خودم آدم مثلا درو، بعد مثلا آدم دروغگو اصلا نمیتونم درکش کنم، چون غیر قابل پیش بینی اصلا آدم درو، میدونی نمیتونم هضمش کنم که چرا اصلا دروه. سوال 6 کدوم ویژگی من مورد تحسین دیگرانه؟ کدوم ویژگی تو هست که بیشتر مورد تحسین دیگرانه؟ هر ویژگی هم میتونه باشه، مثلا صدای خوب یا مثلا مهارت سخنوری خوب، همین. سوال 7 من چه ارزش ها و اصولی رو میخوام حتی به فرزندانم هم منتقل کنم؟ یعنی ببین انقدر برای تو مهمه اون اصول که تو زندگی رعایت بشه که حتی مشتاقی که اگر هم فرزندی قراره در آینده داشته باشی به اونا هم یادشون بدی و اونا رو هم پایبند کنی به اون اصول. چی اون اصول؟ ببین چقدر داره عمیق میپرسه. سوال 8 بهترین توصیه من به یه فرد جوان، یه فردی که حالا مثلا یه نسل جدیدتر نسبت به تو دیگه، اگه خواسته باشی بهش توصیه‌ای بکنی اون چیه؟ کما اینکه ما کلا هممون زیر سیم دیگه، یعنی هنوز خودمون جوونیم، ولی مثلا میگم اگه یه نسل قبلتر، اگه مثلا تو دهه 80 یه دهه 90 رو ببینی، اگه مثلا دهه 70 یه دهه 80 رو ببینی، توصیه‌ات بهش چیه؟ اگه بخواد مثلا دنبال توصیه تو باشه بهش چی میگی؟ 9 اینو خوب گوش کن. اگه تأمین بودم و همین الان میتونستم خودمو بازنشست کنم چه کارایی رو باز هم ادامه میدادم؟ یعنی ببین بدون اینکه پولی بگیرم بازم اون روتینه رو داشتم، مثلا برای من اینکه ورزش میکردم، خب، یا مثلا اینکه زبان انگلیسی رو بازم میرفتم که تقویتش کنم، یا میرفتم مثلا سمت بازار، مخصوصا بازار تکنولوژی، دوست داشتم بازار دیگه که ارزون به دست بیارم، چون نگاه مثلا یه قدمیه که هیچ کس نمیبینه ولی تو دیدی. حتی اگه پولم داشته باشم بازم میرم به سمت اون که آینده رو پیش بینی کنم، بتونم مثلا از اون فرصت‌های جدیدی به دست بیارم. حالا مثال بود دیگه، شما میتونید هر چی که خودتون خواستید بنویسید، من فقط مثال میزنم. سوال 10 از نظر من چه ارزش‌هایی از الان تا 100 سال دیگه هم معتبره؟ یعنی اصلا بسته به زمان نیست. مثال بزنم، اینکه تو پدر مادرت مثلا احترام بذاری، مثلا منم به پدر مادرم احترام بذارم. حالا استثناءات کار نداریم، مثلا مثل یه سری داستانای دارک نه، ولی اینکه اونا والدین تو ان دیگه، اونا کسایی ان که تو رو مثلا تو به خاطر اونا مثلا به وجود اومدی،
مثلا به سبب اونا تو هستی. اونا تو رو بزرگت کردن، اونا مثلا خرج تو دادن، اونا زمانی که مثلا تو آسیب پذیر بودی، مثلا 1 ساعت ولت میکردن، حتی شاید جون تو از دست میدادی. اونا بودن که مراقبت کردن از تو. پس اصلا مگه میشه که مثلا 100 سال آینده بگن اوکی دیگه از این به بعد نباید به پدر مادر احترام بذاری؟ نه، اصلا این از نظر تو گفته ها. شاید واقعا مثلا همچین اتفاقی بیفته در آینده دیگه. آینده رو که نمیشه پیش بینی کرد، ولی اگه مثلا از نظر تو واقعا این کار اتفاق بیفته، خب کار زشتیه دیگه، دلت نمیخواد این کار انجام بدی، پس واسه همین بنویسش. اینم باز مثال بود دیگه، شما میتونید یه چیز دیگه بگید، فقط مثال بود که شفاف بشه که منظورش چیه. خب 12 ویژگی یه آقای ایدال چیه از نظر من یه آقام 12 ویژگی یه آقای ایدال از نظر خودم چیه؟ اینو قشنگ بنویس. 12 ویژگی. سوال 12، 10 ارزش مهم در زندگی از نظر من. 10 ارزش مهم در زندگی از نظر من. مثلا خدا، مثلا ثروت، مثلا خانواده، مثلا احترام به خانواده، مثلا حمایت از خانواده. 10 ارزشی که واقعا بهشون پایه‌بندی و یادت نمیره. خب حالا این 10 تا رو که نوشتی، 3 تاشو که فکر میکنی باز مهمتره از اون 10 تا جدا کن. خب جوری که اون 3 تا باید مثلا یه چیزایی باشه که حتی حاضری به خاطرشون بجنگی، مثلا سرشون بجنگی، یعنی تعصب داری روشون. خب و حتی جونت هم حاضری مثلا به خاطرشون بدی، به خاطر اون 3 ارزش حاضری جونت هم بدی. خب این از این که ارزشات هم مشخص شد. حالا به بخش بازم حوصله سر بر میرسیم، ولی خب مهمه دیگه. این که الان بدونی کجای زندگیتی مهمه. یه خورده هم شاید مثلا فان باشه، یعنی یه چیزیه که شاید تا حالا مثلا باش برخورد نداشته باشی دیگه. یعنی یکم متنوع هم هست، ولی خب بالاخره یه خورده حوصله میخواد. ما اینجا مثلا براتون نمایش میدیم سوالاتو، مثلا 10 تا سوال داریم از این به بعد که در بعد جسمانی، مثلا بعد جسمانی، بعد مالی، سبک زندگی، ذهنی، کسب و کار، روابط، خانواده و معنویت. خب حالا بریم رو آیپد، اونجا بهتون قشنگ تصویری نشون میدم دیگه. از این به بعد فقط رو آیپد تصویر منو نخواهید دید. شاید البته آخر تصویر میبینید دیگه منو، بعد از یعنی انتهای ویدیو باز دوباره من میام، ولی فعلا میریم رو آیپد. خب بچه‌ها همونطور که گفتم اومدیم حالا رو آیپد. تو 8 تا بعد زندگی 10 تا سوال داریم، خب که الان روی اسکرین دیگه داریم میبینید دیگه. دونه بدونه یا اینا رو مثلا همین الان اسکرین شات بگیر، یا همین الان پاس کن و بنویس دیگه، یا اون که میتونی اگر شرایطشو نداریم ما پی دی افشو توی کانال تلگرام زیر سی گذاشتیم، میتونی از اونجا برداری و الان مثلا طبق هر کدوم از اونا از اون سوالا برای خود مثلا از 1 تا 5 نمره بدی. خب که مثلا 1 یعنی اینکه خیلی مخالفی و 5 یعنی اینکه خیلی موافقی دیگه، یعنی همونی که بیشتر شبیهته، اونو جوابش بده، نمره رو بده تا جواب نهایی رو بتونیم بگی. اونی که مثلا بیشتر توصیفت میکنه، مثلا 5 اگه توصیفت میکنه بزن 5، هرچی داره کمتر توصیفت میکنه مثلا به سمت 1 بیا، یعنی پایین بیا. بعد اینا رو مثلا برای خود نمره میدی. در آخر دیگه میریم روی چرخ زندگی دارن هاردی که حالا بهتون نشون میدم.
خب بچه‌ها، بعد اینکه نمره نهایی رو مشخص کردید از هر بخش، میاید روی چرخ زندگی آقای دارن هاردی. خب اینو بگم که اولش که این بخش زمینی با ارزشی از کتاب اثر مرکب آقای دارن هاردی که واقعا مرد پخته و محترمیه که واقعا قبولش دارم. حالا میایید مثلا بخش اول وضعیت مالی، یعنی بعد اول وضعیت مالی بود، نمره نهایی من 30 بود. به طور مثال دارم میگم دیگه، شما حالا خود نمره‌ای که خودتون میدین و میایید روی این چرخ زندگی دارن هاردی. بخش دارایی بود دیگه، دارایی مالی، یعنی این. خب اینجا این دارایی، این مرکز چرخمونه، این مرکز چرخ است و حالا به خودت نمره میدی. این هر کدوم از این خطا 5 نمره است. خب یعنی مثلا اینجا 5 10 15 20 30 همینجوری 15 20 25 30 همینجوری 5 تا میری بالا. اتفاقا حالا بذار یه چیزی بگم. شنیدی که مثلا میگن چرخ زندگیت نمیچرخه یا مثلا چرخ زندگیت خوب میچرخه؟ این همون تعبیره هم میشه در اصل. اینجا مثلا خیلی همون توی زندگی نرمال زندگی کرده باشیم میبینیم که مثلا توی مثلا بخش فیزیکی مثلا یه مثلا اینجاییم، بعد میایم مثلا بخش دارایی میبینیم اینجاییم، بعد مثلا بخش سبک زندگی اینجاییم، این کسب کار اینجاییم، بعد آخرش که مثلا حالا چیز میکنیم میبینی این لامصب دایره نیست. مثلا هر چقدر دایره شکل تر باشه یعنی مثلا تو زندگیت رو به راه تره، تو توی بخش متعادل زندگی، ولی مثلا میبینی یکیش اینجاست بعد دایره یکی مثلا این دایره نیست دیگه، ببین مثلا یه اینجوری میشه اینجوری. واسه همین میگه اصلا این چیه؟ میگم چرخ زندگیم نمیچرخه به خاطر اینه. و هر چقدر که این چرخ دایره تر باشه و مثلا میانگین بیشتر باشه و به هم بخوره، حتی اگه کم باشه ولی یه تعادلی باید بینشون باشه. هر چقدر گردتر میشه درست تر. حالا هرچی بیشتر باشه که خب چه بهتر، یعنی هر چقدر مثلا این وسعتش بیشتر باشه که چه بهتر، یعنی اینکه وضع زندگی تو بهتره، یعنی اینکه وضع زندگیت خوبه. خب اینو مشخص میکنیم. پس شد. حالا بررسی کنیم، نقاط رو به هم وصل میکنیم دیگه. حالا بذار نقاط رو اول بذاریم. توی بخش مالی من اینجا 30 امتیاز داشتم، یعنی از مرکز شروع میکنیم 5 10 20 25 5 10 20 5 10 15 20 25 30. اینجا نقطه‌مو میذارم. خب روی خط C یعنی خط ششم نمره خودمو میذارم، نقطه خودمو میذارم. بعد میرم چیکار میکنم؟ میرم بعد بعدی رو نگاه میکنم. وضعیت مالی تموم شد، میریم روابط و خانواده. دوباره میریم پایین. اینجا بذار ببینم کجا بود، روابط و خانواده. خب اینجا میام چیکار میکنم؟ چرا نمره‌شو نگاه نکردم؟ ببین حواسم پرت شد. 44 اینجا 5 10 15 20 25 30 35 40 مثلا 50 44 مثلا 44 میفته این قسمت تقریبا. خب میفته این قسمت. بعد میریم واسه ماشاءالله چه دایره خوشگلی. خب دیگه بچه‌ها فکر کنم متوجه شدید دیگه. همینجوری میکشید و هر چقدر که حالا مثلا وسعتش بیشتر باشه به سمت بیرون، یعنی به سمت این نوشته ها باشه، از مرکزش دورتر باشه، یعنی وضعیت بهتری دارید. و هر چقدر که گردتر باشه یعنی تعادل حفظ شده توی
این 8 بعد زندگیتون. خب از این به بعد دیگه کم کم داریم میریم سراغ چشم انداز داشتن. خب و خب این تمرین رو بهت میدم تا اپیزود 3 که هفته دیگه است. اینکه زندگی تو هر نمره‌ای که الان بهش دادی و هر اتفاقی که الان روی چرخ زندگی تو افتاده باشه، حالا مثلا به خودت بگو دیگه زندگی من اگه توی همه این 8 ابعاد امتیاز 50 بگیره چه شکلیه؟ مثلا وضعیت مالیم اگه 50 امتیازی باشه، منظورم از 50 امتیازی چیه؟ مثلا یکی هست که به داشتن 1 میلیارد تومان میگه وضعیت مالی خیلی خوب، مثلا امتیاز 50 میده. یکی هست مثلا به داشتن 100 میلیارد تومان میگه وضعیت مالی خیلی خوب. گرفتی؟ پس باید منظور تو بفهمونی که الان دیگه کم کم دنبال چی. خب الان دیگه کم کم تو ذهنت باید اینو تصویر سازی کنی. پس تمرین شاکلید دوم اینه که زندگی تو توی همه اون 8 ابعادی که الان بهت نشون دادم که روی تصویرم اومده بود، اگر 50 امتیازی بود چه شکلی بود؟ اینو داشته باش. تو اپیزود 3 قراره بررسیش کنیم. اون چشم انداز رو قشنگ دیگه، یعنی تو نوشتی، چشم اندازت باید آماده باشه دیگه تو اپیزود 3، یعنی بهونه قبول نیست. بعد حالا ما تو اپیزود 3 نقشه گنج رو بهت هدیه میدیم و قشنگ بهت میگیم که چطور برسی بهش. گرفتی؟ با یه ابزارهایی که بهت میدیم که باز اونجا خودت باید اونو بررسی کنی دیگه. میتونی فقط اون چیزایی که میخوای میذاری تو اون دستگاه، میذاری تو اون تابه و خودش بهت نشون میده که چه جوری بری تا برسی بهش. فقط اینکه مکمل این اپیزود، چون گفتیم هر چی بیشتر بدونی الان کجایی، خب بیشتر مثلا میتونی مقصد تو هم مشخص کنی دیگه. مکملشو دوست داشتم که حتما بهتون پیشنهاد بدم که یه سری تست ها هست، تست MBTI و تست دیسک و تست هارتمن رو از خودتون بگیرید که لینکشو حالا مثلا توی دیسکریپشن این ویدیو میذاریم، حتما یه سر بزنید و حتما گفتم که یه بار برای همیشه این کارو بکن در حق خودت، ارزش قائل شو برای خودت و حوصله کن. اپیزود 3 قراره مثلا اتفاقات خوبی قراره بیفته. همچنین اپیزودهای بعدی نقشه گنج رو با هم طراحی میکنیم، پس با ما همراه باش. دوستتون داریم. چاو چاو.